میخوام نقل قول بکنم از برشت. میگه تئاتر از روزمرگی ها صحبت میکنه، از زندگی حرف میزنه، ولی اگر زندگی رو عین زندگی نشون بدیم که این هنر نیست. روزمرگی ها رو عین روزمرگی نشون بدیم که این هنر نیست، تئاتر نیست. باید روزمرگی رو به نحوی نشون بدیم که انگار بار اول داریم اینو میبینیم، در حالی که ببینید یه مثال میزنم. من این احساس رو همیشه داشتم زمانی که جنگ ویتنام بود. من پاریس درس بخوندم، کار میکردم، زندگی میکردم. اینقدر تلویزیون ها این جنگ ویتنام، این کشتارها، این قتل عامهای آمریکایی ها رو در ویتنام نشون میداد. اینقدر ما رو عادت داده بودن با خشونت و کشت و کشتار که برامون دیگه بی تفاوت انسان میشه. برشت این سوالو مطرح میکنه: چگونه روزمرگی ها رو نشون بدیم که انگار بار اوله که تماشاگر اون رو میبینه. بنابراین نتیجه میگیره چی گفتن مهم نیست، چگونه گفتن مهمه. این راز هنر. همه چیز گفته شده، در رمان، در نقاشی، در تئاتر، در سینما، در همه هنرها همه چیز گفته شده، همه حرفها زده شده. فقط چگونه گفتن و چگونه نشون دادن مهمه. تئاتری که من شخصا بهش اعتقاد دارم، تئاتری که متأثر از آموزش‌های میرهولد به باور من نشست کرده و حضور داره، روزمرگی رو به شکل روزمره نشون نمیدیم. اگه بخوام روزمرگی رو به شکل روزمره نشون بدیم که میشه همون تئاتر واقع گرا یا ناتورالیست. دوران کودکیم یه بانکی در 20 متری میدان نقش جهان بود. خونه منم در فاصله 300 متری میدان نقش جهان بود. درهای ورودی این بانک از اون درهایی بود که میچرخند درها، یعنی 3 وجه داره، هر دری 3 وجهه که اینطوری شما وارد یه وجهش میشید و در همطور میگرده تا شما وارد بشید، از اون درهای 3 وجهی میاد بیرون. من دقیقاً اون درها رو یادم بود و سفارش دادم با ابعاد بلند 6 تا در با نبشی‌های آهنی و به جای شیشه آینه ساخته بشه. این 6 تا در تمام عرض صحنه تئاتر شهر رو اشغال میکرد. یعنی 6 تا در، هر دری هم 3 تا آینه بود دیگه، 3 تا وجه بود هر دری. یعنی 18 تا آینه 3 متر ارتفاع، 80 سانتی متر عرض تو هر دری بود. یه روزی که بخوام بگم که بعضی از اوقات وقتی که آدم چشماش کار میکنه، وقتی که به اصطلاح رصد میکنه و شکار میکنه تصویر، برای این مواقع خوبه. یه روزی رفته بودم برای پرو یک لباس تو خیاط خونه جلوی تالار وحدت. دیدم لباسی رو که برای بازیگر کلفت‌های نمایش ما آماده کردن یا نیمه آماده هست، رو تن یه مانکنه. چشم خریدارم، چشم شکارچیم افتاد به این مانکن. یه ایده‌ای به ذهنم رسید. 4-5 تا از این مانکن رو خریدن. به جای اینکه یه میله جامد و ثابت باشه، فنرهای خیلی کلفتی رو پیدا کردیم و این مانکن به این فنرها متصل بود و این فنرهای قطور تو اون پایه آهنی جوش داده شده بود.
هم لباسهای خانم رو میتونستیم رو اینا آویزون بکنیم، هم نماد خود شخص خانم بودن که من دومی رو انتخاب کردم. این کل دکور ما بود، هیچ چیز دیگری در فضا نبود. یه تخت بود، 3 تا یا 4 تا مانکن و اون آینه ها اون رو به رو. لحظات خشم و خروش دارن این 2 تا کلفت. میخوان اگر که خانم در اختیارشون قرار میگرفت یا نزدیکش میشدن، میخواستن تیکه پاره بکنن این خانم رو، این ارباب رو. اینا تبدیل شدن به کیسه بوکس این 2 تا کلفت. یعنی وقتی که سولانژ مشت بکوبید توی بدن این مانکن که دیگه مانکن نبود، خانم بود، این به خاطر فنر بودنش تکون میخورد و ثابت میشد. انعکاس این 3-4 تا مانکن قرمز و حرکت اینها با این بوکس هایی که میخوردن، کتک هایی که میزدن خانم رو، تو این آینه ها اصلا یه چیز حیرت انگیزی شده بود. هر بازیگر شما رها میکردید توی این صحنه، دلش میخواست بازی کنه. اینه یکی از خصوصیات طراحی صحنه هر طراحی. خود طراحی صحنه هم نقد میکنه، حرف میزنه، ابراز نظر و عقیده میکنه. اون دکور، ما اسمشو میذاریم دکور، اون فضا. خانم سهیلا رضوی که نقش سولانژ رو بازی میکرد و هم خانم شبنم طلویی که نقش کلر رو بازی میکرد، اصلا اینا میگفتن ما وقتی که میریم رو صحنه با این مانکن‌ها و روی اون تخت، اصلا دلمون نمیخواد بیایم پایین، دلمون نمیخواد صحنه رو ترک بکنیم. حمید سمندریان به قصد به صحنه آوردن دایره گچه قفقازی از من خواست که براش طراحی صحنه بکنم. بنابراین وقتی که حمید به من چنین پیشنهادی داد، من با دل و جان پذیرفتم که براش طراحی صحنه بکنم، به رغم اینکه تردیدهایی نه بابت پذیرفتن یا نپذیرفتن، بلکه به خاطر اینکه چون من سبک و شیوه و زیباشناسی مال خودمه و طبیعی است که حمید سمندریان هم سبک و زیباشناسیش مال خودش باشه. من حاضر شروع کردم و به یک باره تصمیم گرفتم که ماکت بسازم و از یه ماکتیست دعوت کردم که بیاد و 2 تا ماکت بسازه به جای 1 ماکت. وقتی که از حمید دعوت کردم که بیاد این ماکت ها رو ببینه و تو خونه با هم صحبت بکنیم، حمید آمد گفت چرا 2 تاست؟ گفتم من این رو برای تو طراحی کردم، این یکی رو با این فرضیه که اگر خودم میخواستم دایره گچی رو بیارم رو صحنه، برای خودم همینطوری برای دلم طراحی کردم و ماکتشو ساختم، ولی اون مال توه. گفت نه، این مال منه. خیلی بامزه بود، خیلی بامزه بود. گفتم که همه جون، من اونو برای تو طراحی کردم، اونو که من که نمیخوام دایره گچ قفقازی بیارم رو صحنه، ولی من با توجه به نوع بازی که از بازیگر میخوام بگیرم، نوع برخوردی که میخوام با اثر برشت بکنم، با توجه به شرایط روز، با توجه به تمام معیارهایی که لازمه یه طراح صحنه در نظر داشته باشه، من اونو برای تو طراحی کردم، ولی اونو بخوای بسیار خوب، ولی با شرط می‌بندم که ازش استفاده نکنی. برای که طراحی صحنه من برای اون چیزی که بالاخره حمید سمندریان برداشت که
همونی بود که من خودم برای خودم انتخاب کرده بودم، شبیه یک نعل اسب بود که تو صحنه اون نعل اسب قرار گرفته بود با یه شیب. از صفر این دوتا مثل یه راهروی بود که شبیه یه نعل اسب بود، راهروی بزرگ که تمام طول و عرض صحنه تئاتر شهر رو اشغال میکرد. از صفر شروع میشد و هرچه میرفت به ته صحنه و این نیم دایره، تقریبا نیم دایره به بالاترین نقطه میرسید، یه چیزی حدود 1.60 یا 1.70 ارتفاع داشته. وسط این نعل اسب یه شکاف بود، یعنی عبور ازش دشوار بود، یه جاده صعب العبور بود. به هر جهت طراحی صحنه در اختیار قرار گرفت، نمایش شروع شد. دیدم که مطلقاً از راهرو استفاده نشده، فقط برای اون لحظه‌ای که از کوه رفته بالا و باید از یه نقطه بسیار دشواری عبور بکنه، از اون قسمت اون روبرو استفاده کرد. جواب حمید سمندریان بر من خیلی شگفت انگیز بود، خیلی. میگه که آقای رفیعی عاشق تصویره، ولی من عاشق میمیک صورت بازیگرم، چون همه بازیگر در میمیک صورتشه و اگر من میخواستم از اون نعل اسب استفاده کنم، بازیگر در فاصله دورتری قرار میگرفت و میمیک صورتش دیده نمیشد. من چون میمیک صورت بازیگر رو دوست دارم، ناگزیر شدم بازیگر رو بذارم وسط این نعل اسب و نزدیکتر. ولی میخوام بگم که میمیک بازیگر در صورتش نیست، میمیک بازیگر در تمام اندامشه. میمیک صورت برای سینما خوبه. چجوری میخوایم با میمیک صورت تمام شخصیت یک انسان رو ارائه بدیم روی صحنه؟ حرکت بازیگر، رفتارهای بازیگر، ژست‌های بازیگر، اینا میمیک کلیت وجود بازیگره. تفاوت ما اینه که بازیگر برای آقای حمید سمندریان صورتش محدود میشه، برای من بازیگر از فرق سر تا نوک پنجه های پاش.